شروع فیلم با یه زن و شوهر به اسم جان و کیتی بچه سومش رو حامل است و وقت به دنیا اومدنشه. واسه همین رفتن بیمارستان. کیتی میشینه روی ویلچر تا بره برای پذیرش و بستری شدن که شروع میکنه به خونریزی کردن. سریع منتقلش میکنن اتاق عمل. درد شدیدی داره. کیتی میپرسه چی شده؟ اتفاق بدی افتاده، اما کسی جوابی بهش نمیده. جنین قبل از به دنیا اومدن مرده. دکتر مشغول عمل جراحی میشه تا جنین رو از بدن کیتی بیاره بیرون. جان هم یه دوربین دستشه توی اتاق عمل داره فیلم میگیره. بعد از چند دقیقه جنازه بچه رو میدن دست کیتی. همه اینا کابوسای کیتیه بعد از اتفاقی که برای بچه‌ش افتاده. بعد از سقط شدن بچه کیتی درگیر افسردگی شدیده. برای همینم تراپی میکنه. دکتر میگه درک میکنم این کابوسا طبیعیه، فقط بعد ازش گذر کنی. میدونی یه چیزی باید پیدا بشه که ذهن تو رو از تمرکز کردن روی این اتفاق دور بکنه. کیتی میگه من و جان تصمیممون رو گرفتیم، قرار بریم یه یتیم خونه و یه بچه بیاریم. فکر میکنم این کار بتونه شرایط برای هر دومون بهتر بکنه. کیتی مشکل دیگه هم داشته، اعتیاد زیاد به مصرف الکل. دکتر میپرسه شرایط چطوره؟ تونستی با ترک اعتیادت کنار بیای یا نه؟ کیتی میگه خیلی سخته، علل خصوص با شرایطی که توشم نیاز به یه تسکین دارم، اما همه تلاشم به اینه که کنترلش کنم. کیت و جان 2 تا بچه کوچیک دارن. یه دختر به اسم مکس بچه دوم خانواده است و ناشنواست. موقع برگردوندن مکس از مدرسه، کیتی زن حامله رو میبینه و دوباره میره توی فکر و خیال. حواس پرتی و یاد بچه از دست رفتهش یه نمه فاصله داشت تا اینکه کار بده دستش. شغل کیتی تدریس موسیقی بوده، اما به خاطر شرایط فعلی کار تدریس گذاشته کنار. توی خونه سعی میکنه با پیانو خودش رو سرگرم بکنه و آهنگ بسازه، ولی مکس داره بیرون بسکتبال بازی میکنه و سر و صدا نمیذاره. کیتی میره بهش میگه عزیزم میشه یه 5 دقیقه دیگه بازی کنی؟ دارم کار میکنم. مکس هم بچه میگه ببخشید. جان رفته مدرسه دنبال پسرشون و برگردوندتش خونه. بچه اول خانواده یه پسریه به اسم دنیل. همه چی خوبه، یه خانواده 4 نفره که کنار هم خوشحال زندگی میکنن. این خانواده میتونست 5 نفره باشه با یه دختر دیگه‌ای که قرار بود به دنیا بیاد و اسمش هم باشه جسیکا، اما قبل از به دنیا اومدن مرد. شب قبل از خواب جان و کیتی در مورد تصمیمشون با هم حرف میزنن، اینکه برن و یه بچه رو به فرزندخوندگی بیارن. جان میگه مطمئنی میخوای این کارو بکنی؟ یه تصمیم خیلی مهمه. کیتی هم میگه آره، احساس میکنم میتونه به هممون کمک بکنه. صبح کیتی و جان میرن به یه یتیم خونه‌ای که فقط دختران نگهداری میکنه و سرپرستیش هم با راهبه هاست. مسئولش هم یه خواهریه به اسم خواهر ابیگل. جان و کیتی میرن تو تا بچه‌ها رو ببینن تا شاید تصمیم بگیرن یکیشون رو به عنوان بچه‌ی خودشون انتخاب کنن. همینطور که کیتی طبقه پایین مشغول تماشای بازی بچه‌هاست، جان میره طبقه بالا تا یه سری بزنه. توی یکی از کلاس‌ها یه دختر میبینه که نشسته و مشغول نقاشیه. جان میره توی اتاق پیش دختر، میگه این نقاشی همش کار خودته؟ دخترم میگه آره، سرگرمیم اینجا اینه. میدونی به نظرم بازی کردن یه کار بیفایده است، واسه همین میشینم اینجا و نقاشی میکشم. جان میپرسه اسم شما چیه؟ دخترم میگه اسم من آستر. جان میپرسه این نقاشیات داستانم داره؟ آستر میگه آره حتما. این یه شیر مادره که بچه‌اشو گم کرده، الانم توی جنگل غمگین و خوابیده. جان میگه ولی داره لبخند میزنه ها. آستر میگه آره، چون توی خواب داره بچه‌هاشو میبینه، واسه همینم داره میخنده. اما وقتی که بیدار بشه میبینه بچه‌هاش هم کنارشن، چون وقتی خواب بوده بچه‌هاش توی جنگل پیداش کردن. خواهر ابیگل کیتی هم میرن طبقه بالا. جان نقاشی‌های آستر رو بهشون نشون میده. آستر با عنوان یه دختر 8-9 ساله خوب زبون بازه. همینجوری هم دل جان و کیتیو میبره. جان و کیتی انتخابشون رو کردن، میخوان آستر رو به عنوان فرزند خونده خودشون قبول بکنن. خواهر ابیگل میگه آستر دختر خاصیه، نسبت به سن و سالش خیلی باهوش‌تره، رفتارای بالغانه تری هم داره. تازه اومده اینجا، اصالتش مال روسیه است. توی مدتی هم که اینجا بوده هم مؤدب بوده، هم آروم بوده، با کسی هم تا حالا به مشکل نخورده. آستر رو میارن خونه. مکس از اینکه یه خواهر داره خوشحاله. آستر هم برای اینکه بتونه با آبجکت جدیدش رابطه برقرار بکنه سعی کرده زبان اشاره رو یاد بگیره. اما مثل اینکه دنیل با اضافه شدن یه نفر به خانواده خیلی خوشحال نیست. دنیل رو به جان میگه چرا باید برید یه دختر عجیب غریب از یتیم خونه بردارید برید اینجا؟ من نمیفهمم. آستر توی خونه پیانوی کیتیو میبینه، خوشحال میشه، میگه شما پیانو دارید؟ این خیلی قشنگه. کیتی میگه آره عزیزم، دوست داری بهت آموزش بدم؟ آستر میگه خیلی خیلی ممنون میشم بابتش. اتاق خواب آستر رو بهش نشون میدن. آستر خیلی خوشحاله، از مامان بابای جدیدش تشکر میکنه. باربارا مادر بزرگ مکس و دنیل میپرسه رابطهشون چطوریه. کیتی میگه با مکس خیلی زود صمیمی شد، اما دنیل یه خورده زمان میبره. یه مهمونی کوچیک گرفتن برای آستر و یه سری کادو براش خریدن. دنیل از اینکه میبینه دختره نیومده توجهی همه رو جلب کرده خیلی خوشحال نیست، حال نمیکنه با این قضیه. میخواد توجه باباشو جلب کنه، میگه ببین چه خفن ساز میزنم. جان میگه آره باحاله، همون فعلا مزاحم نشو خودمون. جان واسه آستر یه بوم و سپایه نقاشی خریده تا بتونه توی خونه نقاشی بکنه. آستر هم انگار حسادت دنیل رو فهمیده و میخواد یه نم اذیتش کنه. دنیل هم شاکی بی خیال بازی میشه و با دوستاش میزنه بیرون. با هم دیگه میرن سراغ خونه درختی دنیل. کیتی مشغول شستن ظرفاست که باربارا میگه برنامه چیه؟ الان میخواد چیکار کنی؟ کیتی میگه مکس و آستر با هم خیلی خوبن، این که الان یه خواهر بزرگتر داره و ازش نگهداری میکنه باعث میشه دلم قرص‌سر بشه. شاید برگردم دوباره سراغ تدریس، ولی باربارا میگه به نظرم بهتره بمونی خونه و حواست به بچه‌ها باشه، اینقدر دیگه زود اعتماد نکن. آستر رو ثبت نام کردم مدرسه، همون مدرسه‌ای که دنیل هم میره. مدل لباس پوشیدن آستر یه خورده‌ای خاصه.
واسه همینم همون روز اول یکی از همکلاسیاش به اسم براندا لباس پوشیدنشو مسخره میکنه. آستر هم یه نگاه اینجوری داره که یادم میمونه دختر خانم. وقتی آستر برمیگرده خونه میره تا دوش بگیره اما در حمومو قفل میکنه. کیتی میگه لازم نیست در حمومو قفل بکنیم، ما تو این خونه هیچ دری قفل نمیکنیم. آستر میگه ولی میترسم یهو یکی بیاد تو. کیتی میگه من نگرانتم عزیزم، اگه اتفاقی برات بیفته من چطوری متوجه بشم؟ آستر میگه باشه من در قفل میکنم اما در عوضش تمام مدت برات آواز میخونم، اینطوری مطمئن میشی که حالم هم خوبه. وقتی آستر میره توی همون، کیتی میره توی اتاقش تا اونجا رو مرتب کنه. یکی از کشوها درست بسته نمیشه، انگاری به یه چیزی گیر میکنه. توی کشو یه کتاب مقدس قدیمیه، بین کتاب یه عکس یه مرد. کتابو برمیگردونه سر جاش و لباسای کثیفو برمی‌داره تا ببره بشوره. انگار تمام مدت آستر از پشت در حواسش به کیتی بوده. دنیل بیرون از خونه داره با تفنگ پینتبالش بازی میکنه که یه کبوتر میشینه بالای سیبلش، اونم میزنتش اما نه به قصد آسیب زدن. تیر خورده به کبوتر رو داره زجر میکشه. دنیل هم مشغول گریه کردن. آستر تیکه سنگ میده بهش، میگه بزن خلاصش کن، اینجوری داره عذاب میکشه، اینو نمیخوای که. ولی دنیل جرأتشو نداره. آستر هم میگه گوره بابات، خودم این کارو میکنم. آستر توی مدرسه هنوز درگیر مشکله. همون دختره براندا توی سالن میزنه زیر کیف و کتاب آستر و کتاب مقدسشو پرپر میکنه. آستر هم عصبی شروع میکنه به جیغ کشیدن وسط سالن. همه پشماشون ریخته. کیتی تلاش میکنه به آستر پیانو زدن رو یاد بده. بهش میگه اتفاقی که امروز توی مدرسه افتاد رو معلمت بهم گفته، میخوای در موردش با هم حرف بزنیم عزیزم؟ آستر میگه نه، همه چیز اوکیه، خودم درستش میکنم. جان آستر و مکس رو برده پارک تا بازی کنن. آستر براندا رو میبینه و انتقام اذیتاشو میگیره. از بالای سرسره پرتش میکنه پایین. دست و پای براندا هم میشکنه. مکس هم میبینه اونی که براندا رو هل داده خواهرش آستر. اما وقتی سر میز شام ازش میپرسن که تو ندیدی چی شد، مکس پشت خواهرش در میاد و میگه اون خودش سر خورد، ربطی به آستر نداشت اصلا. دنیل همچنان با خواهرش کنار نیومده. سرشان بهش میگه چرا تو نمیتونی مثل آدمای معمولی باشی؟ چرا مثل آدم رفتار نمیکنی؟ شماها نمیدونید که من توی مدرسه به خاطر این دارم مسخره میشم. دختره عجیب غریب. جان واسه تنبیه کردن دنیل سر حرفایی که زده فعلا خونه درختی و پلو میکنه. جان میگه در تا موقعی که اسخای نکنی باز نمیشه دنیل. یه مهمون اومده، کسی نیست جز خواهر ابیگل اومده تا یه موضوع مهمی رو به جان و کیتی بگه. داستان شکستن دست و پای براندا باعث شده خواهر ابیگل فکر کنه یه ارتباطی بین اینا با آستر باید وجود داشته باشه. توی مدرسه قبلی آستر یه پسر از بلندی پرت شده پایین و با یه قیچی به فک خودش آسیب زده. آستر هم همونجا بوده. خانواده قبلی که آستر رو به سرپرستی قبول کرده بودن توی آتش سوزی خونه خودشون کشته شدن. تنها کسی که زنده مونده بوده آستر بوده. آتش سوزی اتفاق نبوده، یه عمدی توی داستان بوده، اما هیچ وقت مشخص نشده که کی این کارو کرده. الانم که اتفاق براندا. آستر حرفای خواهر ابیگل رو شنیده. میره سر وقت مکس، بهش میگه یه زن بد اومده اینجا که میخواد منو ازت جدا کنه، تو که دوست نداری، ازت میخوام بهم کمک کنی که بیرونش کنی. آستر و مکس میرن توی کارگاه جان دنبال کلیدای خونه درختی. آستر یه چکش هم برمی‌داره. دست کلیدو مکس پیدا میکنه. یکی از کلیدا برای گاف صندوقه. آستر در گاف صندوقو باز میکنه، اونجا یه هفتیر پیدا میکنه. تفنگو مستقیم میگیره سمت مکس و بهش میگه دوست داری بازی کنی؟ مکس سر تکون میده. آستر هم میگه باشه، میذاریم یه وقت دیگه. آستر دست مکس رو میگیره و میره روی پل نزدیک خونه، مسیری که خواهر ابیگل ازش رد میشه. وقتی ماشین نزدیک میشه، آستر مکس رو هول میده جلوی ماشین. ابیگل وحشت میکنه، ماشینو جمع میکنه که نزنه به بچه‌ای وسط جاده. موقعی که پیاده میشه، مکس رو میبینه که نشسته و داره گریه میکنه. همون موقع آستر از پشت سر با همون چکش ترتیب خواهر ابیگل میده. آستر مکس رو مجبور میکنه که کمکش کنه تا جنازه خواهر ابیگل رو از وسط جاده جمع کنن تا قبل از اینکه کسی بیاد و متوجه داستان بشه. خواهر ابیگل رو پرت میکنن کنار رودخونه، اما برخلاف تصور آستر هنوز زنده است. پس چکش رو دوباره برمی‌داره و کارش رو تموم میکنه. مکس وحشت زده داره همه چیزو نگاه میکنه که خواهرش با یه چکش داره آدم میکشه. آستر با کلیدایی که برداشته میره توی خونه درختی تا چکش و لباسای خونی اونجا قایم کنه. مکس ترسیده. آستر میگه لازم نیست نگران باشی، اون زنه آدم بدی بود، میخواست منو لو بده، من کاری باهات ندارم، تو خواهرمی، خیلی دوستت دارم، البته اگه چیزی به کسی نگی. به کسی چیزی نمیگی که. دنیل آستر و مکس رو میبینه که از خونه درختی میان بیرون. آستر هم متوجه دنیل شده. نصف شب میره بالا سرش و یه کاتر میذاره پیخ حلق دنیل. میگه بگو ببینم چی دیدی؟ اگه هر چیزی که دیدی و به کسی بگی حسابت پاکه پسر جون. یه روز گذشته و خبری از خواهر ابیگل نشده. واسه همین زنگ زدن به کیتی تا ازش خبر بگیرن و اینجوری داستان کشته شدن خواهر ابیگل رو میفهمن. کیتی ترسیده فکر میکنه اینم کار آستر باشه. شروع میکنه تحقیق کردن در مورد گذشته‌اش تا بیشتر بدونه. آستر به جان میگه من مامانو خیلی دوستش دارم، اما انگاری اون نه. جان میگه نظرت چیه یه کاری بکنی تا خوشحال بشه؟ آستر هم خوب میدونه باز چی کار کنه. آستر میره توی گلخونه و گلهای یادبود جسیکا بچه‌ی سقط شده کیتیو از ریشه میکنه تا اینکه بهش هدیه بده. کیتی هم عصبی میشه و آستر رو کتک میزنه. آستر هم واسه مظلوم نمایی بیشتر و به هم زدن بین کیتی و جان خودش دست خودش رو میشکنه تا بندازه گردن کیتی. هر روز آستر غیر قابل کنترل تر میشه. وقتی کیتی از ماشین پیاده شده،
لحظه آستر ماشین رو خلاص میکنه، ماشینی که مکس توشه، تا بندازه بازم گردن کیتی. فشار روانی اتفاقا کیتی رو عذاب میده. مشروب میخره تا آرومش کنه، اما پشیمون میشه و نمیخورتش. ولی پیدا شدن شیشه خالی مشروب توی خونه باعث میشه که جان فکر کنه کیت دوباره شروع کرده. پرخاشش به آستر و تصادف ماشین هم لابد به همین خاطره. واسه همین جان به کیتی میگه فکر کنم وقتشه برگردیم مرکز بازپروری عزیزم. کیتی از تحقیقاتش یه نشونه پیدا میکنه، یه بیمارستان روانی توی کشور استونی. انگار آستر از یتیم خونه نیومده آمریکا، توی روسیه هم نبوده. دنیل کنجکاو شده تا بفهمه توی خونه درختی چی قایم کرده. آستر هم فهمیده و میره توی خونه درختی تا هم خونه و هم دنیل آتیش بزنه. دنیل از بالای خونه درختی خودشو پرت میکنه پایین و گردن و دنده‌هاش آسیب میبینه. الان هم توی آی سی یو بستری و بیهوشه. فعلا نمیتونه حرفی در مورد آستر و کاری که کرده بزنه. پس آستر میره تا قبل از اینکه براش دردسری درست بشه بکشتش، اما نمیتونه کارو تموم کنه. کیتی دیگه نسبت به آستر شکی نداره، اما هنوزم نمیتونه حرفشو به جان و بقیه ثابت کنه. به کیتی آرام بخش میزنن تا شب توی بیمارستان بمونه. نصف شب از همون بیمارستان روانی با کیتی تماس میگیرن. دکتر عکسایی که کیتی فرستاده رو چک کرده و آستر رو شناسایی کرده. آستر خطرناکترین بیمار مرکز بوده. اصلا آستر یه دختر 8-9 ساله نیست، یه زن بالغ 33 ساله است که به خاطر بیماری نادر توی اختلال هورموناش بدنش رشد نمیکنه. تا الان هم 7 نفر رو به قتل رسونده. 2 سال بوده که خبری ازش نداشتن، گم شده بوده، تا اینکه الان سر از خونه کیتی و جان درآورده. میزان وحشیگری آستر باعث میشده که مدام دست و پاهاشو ببندن تا به کسی آسیبی نزنه. روی دست و گردن آستر هم رد همون دستبندای چرمی هنوز هست. امشب شبیه که آستر میخواد کار خودش رو با خانواده جدیدش تموم کنه. اول از همه با چاقو جانو میکشه. کیتی برگشته خونه تا خانواده‌اش رو نجات بده، ولی آستر با تفنگ توی گاف صندوق بهش شلیک میکنه. آستر توی گلخونه داره دنبال مکس میگرده که کیتی از بالای سقف خودش رو پرت میکنه تا بتونه مکس رو نجات بده. کیتی با خیال اینکه آستر مرده مکس رو برمی‌داره از خونه میزنه بیرون. پلیسا هم سر رسیدن ولی آستر جفتشون رو میکشه. میدوه سمت کیتی تا اونو هم خلاصش بکنه. کیتی و آستر روی رودخونه یخزده با هم درگیر میشن. مکس تفنگو برمی‌داره تا به مادرش کمک کنه، اما تیرش خطا میره و یخ رودخونه میشینه. بعد از زد و خورد بین کیتی و آستر، کیت موفق میشه فرار بکنه. آستر خودش از رودخونه میکشه بیرون، اما کیتی یه ضربه بهش میزنه و آستر توی همون رودخونه میمیره. و این بود خلاصه فیلم اورفن یا یتیم، تولید سال 2009. شروع فیلم سال 2007 کشور استونی. یه روانشناس به اسم آنا داره میره برای اولین روز کاری خودش. میره تا توی یه آسایشگاه روانی پذیرش بشه. تمام آسایشگاه مثل یه زندان با دوربین چک میشه. آنا موقع ورود بازرسی بدنی میشه تا چیزی همراه خودش نبره داخل. مسئول آسایشگاه میاد واسه خوشامدگویی. آنا شیوه درمانیش هنر درمانگریه. اومده تا ببینه میتونه با تکنیکش کمکی به درمان بیمارا بکنه یا نه. همینطور که مسئول آسایشگاه داره در مورد مواردی که آنا اینجا باید رعایتشون کنه توضیح میده، یکی از پرسنل میاد و میگه لنا گم شده. مسئول آسایشگاه وحشت میکنه، دستور میده آژیر خطر رو بزنن و همه اتاق رو قفل کنن. آنا میپرسه چی شده، این لنا کیه؟ اونم میگه خطرناکترین بیمار مؤسسه است، همونی که قراره تو باهاش کار کنی. تو فعلا تو همین اتاق بمون، اینجا جات امنه، لازم نیست نگران باشی. آنا میره توی کلاس. یه دختر کوچیک نشسته و مشغول نقاشی کردنه. وقتی نزدیک میشه میبینه انگار دختر داره خودش رو نقاشی میکنه. بهش میگه عزیزم تو اینجا چی کار میکنی؟ والدینت اینجا کار میکنن، درسته؟ اسمت چیه؟ اما دختر جوابی نمیده. با یه مداد توی دستش از پشت میز بلند میشه. همون موقع مسئول آسایشگاه با چند نفر سر میرسن. انگار همین دختر کوچولو لناس، خطرناکترین زندانی این دیوونه خونه. آنا میگه شما به من نگفته بودید اینجا بیمار کودکم دارید؟ اصلا اگه بیماره چرا بیرون بود؟ مسئول مؤسسه میگه لنا بچه نیست، یه زن بالغ حدوداً 30 ساله است. یه اختلال هورمونی نادر داره، برای همینم بدنش از یه سنی به بعد رشد نکرده. لنا رو به اتهام قتل اینجا منتقلش کردن. موقعی که آوردنش کل گردن و دستاش زخمی و خونی بود، به خاطر اینکه تقلا می‌کرده تا گلوبند و دستبنداشو باز کنه. برای همینم ما تشخیص دادیم که میتونه آزاد باشه توی مؤسسه. درست از لحاظ ظاهری شبیه به یه دختر 9-10 ساله است، اما خیلی باید حواست جمع باشه. به چشمه بچه بهش نگاه نکن. لنا خیلی خوب بلده از این معصومیتش سوء استفاده کنه. شب شده و شیفت نگهبانا عوض شده. نگهبان اتاق دوربینا یه ردیه که حول روی لنا. از توی دوربینا داره دیدش میذاره. پا میشه و میره دم سلول لنا. لنا بهش میگه این روبانا رو تازه برام آوردن، اما نمیتونم خودم ببندمشون. میشه کمکم کنی؟ اون خرم در سلول باز میکنه و میره تو. اتفاق خاصی نمیافته جز همون چیزی که انتظار میرفت. لنا خلاصش میکنه. کارت نگهبانو برمی‌داره و باهاش درا رو باز میکنه تا از مرکز بتونه فرار کنه. خوبم پیش میره، خودش رو تا در اصلی میرسونه. اونجا نگهبان بهش میگه تو چجوری تا اینجا اومدی؟ برگرد برو سمت سلولت. یکی از بیمارای مرکز که داره کار نظافت سالن انجام میده با اشاره لنا سمت نگهبان حمله میکنه. لنا هم خیلی راحت میزنه بیرون از مرکز. آنا که کارش تموم شده و داره میره خونه، به محض سوار ماشین شدن لنا رو جلوی خودش میبینه. وحشت زده برمیگرده توی مرکز تا بهشون بگه که لنا فرار کرده. جنازه
موضع دوتا نگهبان و دوربینایی که خاموش شدن هم فرار کردن لنا رو تایید میکنن. مسئول مرکز به آنا میگه تو برو خونه، ما خودمون حلش میکنیم. آنا وقتی برمیگرده تا در خونه‌شو باز میکنه میبینه صندوق عقب ماشینش باز میشه. با ترس و لرز میره ببینه داستان چی، اما کسی اونجا نیست. اما وقتی برمیگرده توی خونه، لنا اونجاست. لنا خسته از قتل و فرارش از مرکز میشونه توی خونه روانشناس تا یه استراحتی بکنه. بعدش هم توی اینترنت میگرده دنبال اسم دختر بچه‌هایی که گم شدن و دیگه پیدا نشدن. لنا واسه زندگی این بیرون نیاز به یه هویت جدید داره. توی آگهی‌ها یه دختر بچه‌ای رو پیدا میکنه به نام آستر. از لحاظ ظاهری شباهت زیادی با هم دارن، پس همین انتخاب خوبیه. لباساشو عوض میکنه و خودش رو شبیه به یه دختر بچه‌ای معصوم 9-10 ساله میکنه. وقتی که میخواد از خونه بزنه بیرون میبینه آنا همچنان زنده است. پس کار نیمه تمومش رو تموم میکنه. لنا میره توی یه پارک و خودش رو مشغول تاب میکنه تا موقعی که پلیس بیاد و پیداش بکنه. نسبت به این قضیه هم مطمئنه. وقتی پلیس پیداش میکنه داستانی که سر هم کرده رو میگه تا بتونه هویت آستر رو راحت جلب کنه. مأمور پلیس پیداش میکنه، ازش میپرسه اینجا چیکار میکنی بچه جون؟ لنا میگه من دزدیده شدم، پدر مادر واقعیم توی آمریکا. این داستانی که سر هم کرده تا بتونه هویت آستر رو جلب کنه و این شروع ماجراست. بریم اون لنگه دنیا سراغ پدر مادر آستر واقعی. مادر آستر اسمش تریشیا آلبرت، اسم پدرش هم آلنه. آلن یه آرتیسته، یه نقاش معروف و پولدار. آلن هنوز با گم شدن دخترش کنار نیومده، با اینکه نزدیک به 3-4 سالی ازش میگذره. تریشیا خودش رو سرگرم مهمونی و کارهای خیریه این تیپی میکنه، از همین کارهایی که آدم پولدارا میکنن. به جز آستر که گم شده، این خانواده یه پسر داره به اسم گانر یه نوجوان 16-17 ساله است که مشغول ورزش شمشیربازیه. از لحاظ کاراکتری هم یه آدم خودبرتربین و مغروره. تریشا میره مسکو، سفارت آمریکا، جایی که آستر رو بردن اونجا. تریشا از اینکه دخترش رو بعد از این همه وقت میبینه خوشحاله. تریشا و آستر با جت شخصیشون تو راه برگشت به آمریکا. تریشا عکسای خانوادگی و نشون آستر میده. آستر وقتی به عکس مادر بزرگ میرسه میگه چقدر دلم براش تنگ شده، دوست دارم خیلی زودتر ببینمش. تریشا میگه ولی مادر بزرگ قبل از اینکه تو گم بشی فوت شده بود، یادت نمیاد عزیزم؟ این تازه اول دردسر لناست. اگه میخواد که کاراکتر آستر رو فیک کنه نباید سوتی بده، بعد یاد بگیره که چطوری دروغ بگه. البته واسه چنان سختی هم نیست. بالاخره میرسن به آمریکا. از همه بیشتر آلن خوشحاله. آلن بیشتر از هر کس دیگه‌ای به دخترش وابسته بوده و این مدت بیشتر از بقیه ضربه خورده. یه خانواده وقتی جت شخصی داره قطعاً خونش هم اماراته. اتاق خواب آستر پر از عروسک و همه چیز صورتیه. واسه یه دختر بچه 9 ساله چیز نرمالیه. تریشا میگه عزیزم میدونم شاید وسایل اتاق یه خورده قدیمی شده باشه، اما ما تلاش کردیم اینجا رو همون طوری که بود نگهش داریم. هر چیزی که میخوای بگو، خیلی زود واسط میخریمش. آستر میگه من عاشق نقاشی ام. آلن ذوق میکنه، خودش هم کارش نقاشیه. آستر قبل از اینکه گم بشه علاقه به نقاشی نشون نمیداد، اما انگاری تو این 3-4 ساله خیلی عوض شده. تریشا میگه عزیزم باید فردا بریم پیش روانشناس. دکتر سگار یادت میاد؟ یه توتی داشت اسمش سیدنی بود، خیلی دوستش داشتی. آستر هم کله تکون میده که آره یادمه. فردا تریشا آستر رو میبره پیش دکتر. دکتر آستر میگه خیلی خوش اومدی. وقتی فهمیدم پیدا شدی نمیدونی چقدر خوشحال شدم. میدونم این مدت خیلی بهت سخت گذشته عزیزم، من اینجام که بهت کمک کنم. هر جا فکر کردی داری اذیت میشی دیگه ادامه نمیدی. آستر میگه ممنون دکتر، ای کاش پدر مادرم هم مثل شما درک میکردن. اونا ازم مدام سوال میپرسن، منم دوست ندارم در موردش فکر کنم یا حرفی بزنم. دکتر میگه باشه، پس بیا یادی از گذشته کنیم. یادآوری خاطرات میتونه مفید باشه مگه نه؟ ولی آستر از اونجایی که خاطره ای نداره میزنه به کوچه علیچپ و میره سراغ قفس توتی. یه این همون سیدنی کوچولوه. دکتر آستر از اتاق میفرسته بیرون تا با تریشا حرف بزنه. آستر هم حتما باز بفهمه اون تو داره چه اتفاقی میفته. میره توی اتاق منشی و با ریختن لیوان نوشیدنیش میفرستتش بین خودسیا. باشم از میکروفون وصل به اتاق دکتر مکالمهشون رو میشنوه. تریشا میگه نمیدونم چی بگم، خیلی عوض شده، همه رفتارش فرق کرده، توی حرف زدنش هم لهجه پیدا کرده. این به نظرتون عجیب نیست دکتر؟ دکتر میگه نه زیاد، بالاخره توی مهمترین بازی سنش این اتفاق افتاده. از لحاظ عاطفی پایداره اما توی رفتاراش یه سری تناقضه. مثلا این توتیو سیدنی صدا کرد در صورتی که سیدنی یه سال پیش مرده. جدا از اون اصلا از لحاظ نژاد و رنگ و اندازه خیلی با هم متفاوتن. اینکه آستر گذشته قبل از گم شدنش یادش نیاد خورده عجیبه. آستر که میبینه اوضاع داره بد پیش میره، بچه‌ای توی سالن انتظار رو بهونه میکنه که بهم حمله کرد و لباسمو پاره کرد تا مکالمه دکتر و تریشا از این بیشتر به جاهای باریک نکشه. وقتی آستر داره برمیگرده سمت خونه متوجه میشه یه پیرمردی ازش عکس میگیره. وقتی میرسن خونه آلن با آستر میگه گفتی نقاشی دوست داری مگه نه؟ میخوای استودیوی منو ببینی؟ آسترم خرزوق میگه آره حتما. آستر یه استودیوی کار خیلی خفن و بزرگ داره، اینجوری که معلومه نقاش موفقیه. یه سبک کاری خاصم داره، اینکه جدا از نقاشی روی بوم بلک لایت هم میکشه، یه نقاشی که فقط با یه نور خاص قابل نمایشه. آستر عاشق کارش میشه، میگه بشینی دوست دارم نقاشی تو بکشم. آستر شروع میکنه به کشیدن یه پورتره از آلن. تمام مدت هم تریشا داره از پشت پنجره نگاهشو میکنه. وقتی آستر توی اتاقش نیست تریشا میره و یه کتاب مقدس قدیمی و عجیب اونجا پیدا میکنه. اما قبل از اینکه بتونه درست سر در بیاره چیه، آستر میاد و ازش میگیره. حالا باید یه جایی پیدا کنه واسه قایم کردن این کتابی که میتونه هویت واقعی لنا رو لو بده. همینطور که دنبال یه جا واسه قایم کردن میگرده دفترچه خاطرات آستر واقعی رو پیدا میکنه. اینجوری که معلومه خیلی رابطه خوبی با مادرش و برادر
مادرش گانر نداشته. آلن سر میز شام میگه باور نمیکنید امروز تو استودیو چیکار کرد. این دختر استعداد نقاشیش فوق العاده است. گانر میگه این 4 سال پیش وقتی گم شد یه خونه رو نمیتونست درست بکشه. یهویی چی شد پس؟ وسط شام یه مهمون سرزده میاد، همونی که صبح از آستر عکس میگرفت، یه کارگاه به اسم دانون، کسی که کمک خانواده میکرده واسه پیدا شدن آستر که میفهمه میخوان در مورد اون حرف بزنن، از اتاق میزنه بیرون تا بفهمه چی میخوان بگن. کارگاه میگه از اینکه پیدا شده خوشحالم، بهتون تبریک میگم، اما لازمه که هممون از کل داستان آستر مطلع بشیم، از همه اتفاقاتی که توی این 4 سال براش افتاده. آستر که میبینه اوضاع انگاری داره خیت میشه، تصمیم میگیره همون شب از خونه فرار کنه. با وسایل قیمتی که توی این مدت تونسته از خونه کش بره، انگاری این جعل هویت براش کم سود نداشته. اما موقع فرار نگاهش میفته به کارگاه آلن و خود آلن. همونطور که میدونیم آستر از لحاظ ظاهری 9 سالشه، وگرنه یه زن بالغ 30 ساله است و اینجورم که مشخصه از آلن خوشش اومده. واسه همین برمیگرده توی خونه، پولداری و سرگرمی‌های خاص خودش. تریشا و آلن دعوت شدن به یه مهمونی خیریه. گانر مسئول این میشه که مواظب خواهرش باشه، اما گانر اهمیتی به آستر نمیده. حالا که خونه خالی شده، یه پارتی بکنیم و دور هم باشیم. برای همین هم زنگ میزنه به دوستاش که بیان. وسط مهمونی زنگ در خونه میخوره. کیه؟ کارگاه دانون. گانر میگه پدر مادرم الان خونه نیستن، به نظرم بهتره یه موقعی بیای که خودشون باشن. دانون میگه ایرادی نداره، فقط اگه بشه از دستشویی خونه‌تون میتونم استفاده کنم. دانون به بهونه دستشویی میره تو خونه و مستقیم توی اتاق آستر. دنبال چی میگرده؟ اثر انگشت. چون کارگاه مشکوک شده به اینکه این دختر آستر نیست. کارگاه صفحه گرامافون آستر که رد انگشتش روش هست و برمی‌داره و میبره. آستر هم متوجه میشه که چیزی تا لو رفتن و خراب شدن همه چیز نمونده. واسه همین دو شابو باز میکنه که مثلا من همومم و میفته دنبال کارگاه. آلن و تریشا برگشتن خونه. تریشا میره بالا توی اتاق آستر. این سری آستر فراموش کرده که کتاب مقدسش رو قایم میکنه. تریشا هم فضولیش گل میکنه تا بفهمه داستان این کتاب چیه. بین کتاب عکس یه مرده، همینطور عکس خودش با آلن، عکسی که صورت تریشا توش خط خطی شده. روی جلد کتاب مهر یه مؤسسه خورده، همون مرکز و مؤسسه‌ای که آستر یا در اصل لنا توش بستری بوده. تریشا میره توی حموم و میبینه خبری از آستر نیست. و اما خونه کارگاه یه نوشیدنی واسه خودش آماده میکنه تا بشینه پای کار. کارش تطبیق دادن اثر انگشت آستر با اثر انگشتی که روی صفحه گرامافون پیدا کرده و حدسش هم درست بود. اثر انگشت‌ها با هم مطابقت ندارن. اما قبل از اینکه فرصت کنه کاری بکنه یا به کسی اطلاع بده، آستر با چاقو میکشتش. لنا میگه تو چطور فهمیدی من آستر نیستم؟ حتی ننه باباشم خبر ندارن. تریشا با اسلحه میاد توی خونه کارگاه و شروع میکنه شلیک کردن بهش. اسلحه رو میگیره سمت لنا و میگه آلن شاید نفهمیده باشه، اما من از واقعیت خوب خبر دارم. حقیقت رو تریشا توضیح میده. میگه گانر و آستر هیچ وقت با هم خوب نبودن، دعوا میکردن. گانر هم بزرگتر بود، اما یه دفعه این دعوای بچگونه یه فاجعه به بار آورد. آستر توسط گانر کشته شد. خانواده ما یه خانواده معمولی نیست، خودت خوب میدونی. نمیتونستم بذارم آلن بفهمه، اینطوری کل خانواده از هم میپاشید. آستر رو یه جای دفن کردم و گفتم که گم شده، به خاطر اینکه مجبور بودم، باید از خانواده‌ام محافظت میکردم. آلن باهاش کنار نیومد، اما به هر حال میگذروندیم تا اینکه یهویی سر و کله تو پیدا شد. لنا میگه میتونی همین الانم ولم کنی برم، انگار آستر دوباره گم شده. تریشا میگه میدونم، اما نمیتونم بهت اعتماد کنم. فعلا با هم دیگه کار میکنیم. تو باید یاد بگیری کمتر سوتی بدی، یه جورایی آستر خوب باشی. اینجوری آلنم خوشحال‌تره. تا بعداً ببینم چی کار میتونم باهات بکنم. حدود چند هفته دیگه آلن میره یه مسافرت. اون موقع یه نقشه میکشیم و شر تو رو از زندگیم کم میکنم. تو هم به هر چقدر پول که بخوای میرسی. حالا کمک کن اینو ببریم چالش کنیم. تریشا و لنا جنازه کارگاه میندازن توی یه چاه، جایی که جنازه آستر هم 4 سال پیش توش دفن شده. بعدش هم با ایمیل کارگاه به دوستاش اطلاع میده که میخواد واسه یه مدت بره تعطیلات تا کسی دنبالش نکرده. با روانشناس یه جلسه خانوادگی گذاشتن و آلن هم اونجاست. دکتر میگه جلسه قبلی نشد در مورد خاطراتت به آستر. الان میتونی توضیح بدی؟ چیز یادت میاد؟ تریشا همه چیزو خیلی خوب بهش یاد داده. تریشا آستر رو میکنه عروسک خیمه شب بازی خودش تا جلوی همه بتونه به بهترین شکل حفظ ظاهر بکنه. اینجوری که دخترک هم گم شده بود الان پیدا شده و همه با هم خوشحالیم. تریشا با اینکه نقشه رو خیلی خوب پیش برده و همه چیز هم داره نرمال جلوه میکنه، اما از اینکه آستر یا همون لنا داره تلاش میکنه به آلن نزدیک بشه میترسه. واسه همین توی غذاش سم میرزه تا خیلی طبیعی بکشتش و تمام. ولی لنا هم نمیتونه به تریشا اعتماد بکنه، برای همین غذاشو نمیخوره و از سر میز پا میشه که بره. تریشا میگه عزیزم غذاتو ببر تو اتاقت، اونجا میتونی بخوری، ایرادی که نداره. ولی آستر غذا رو میبره و میذاره یه کناری برای موشه اتاقش. تمام شب هم کنار آلن توی استودیو نقاشی میکشه. وقتی آلن میره تریشا بهش میگه پیش خودت چی فکر کردی تو؟ فکر کردی اگه واقعیت تو بفهمی ازت خوشش میاد؟ سلام، من یه قاتل روانی ام که چون مشکل هورمونی دارم شبیه یه دختر بچه نازم، نمیذارم به خانواده‌ام و زندگیم آسیب بزنی. دیگه بسه، بعد زودتر تمومش کنیم. آستر وقتی برمیگرده توی اتاقش میفهمه که موش غذا رو خورده و مرده. فردا صبح آستر زودتر بیدار میشه و واسه همه صبحونه درست میکنه. واسه تریشا هم یه اسموتی مخصوص. تریشا وقتی یه کمشو میخوره میفهمه که آستر از نقشه کشته شدنش بو برده و میخواسته تلافی کنه. همه خانواده رفتن ایستگاه قطار واسه بدرقه کردن آلن. وقتی گانر و تریشا دم ریل وایسادن، آستر برنامه میکنه واسه کشتنشون، ولی بدشانسی نمیشه. آلن میره. حالا دیگه آستر مونده با تریشا و گانر که میخوان حسابشو برسن. آستر از تریشا فرار میکنه و با ماشین
وحشی میره سمت خونه. تریشا و گانر هم خودشونو رسوندن واسه کشتن آستر. همون موقع آلن زنگ میزنه که من دارم برمیگردم. اگه آلن بیاد و بفهمه اوضاع از چی قراره همه چیز خراب میشه. آستر توی استودیوی آلن قایم شده. وقتی گانر میره سر وقتش با یه تیر کمو میزنتش و بعدش هم با چاقو میکشتش. تریشا میبینه که تک دهان پسرش هم به قتل رسیده. تریشا و آستر با هم دیگه درگیر میشن توی آشپزخونه. یه آتش سوزی اتفاق میفته. تریشا و آستر همچنان با هم درگیرن و آتیشی بزرگ و بزرگتر میشه، جوری که کل خونه رو آتیش میگیره. آستر سعی میکنه از پشت بوم فرار کنه و تریشا هم میفته دنبالش، اما جفتشون سر میخورن و الان از لبه خونه آویزونن. آلن سعی میکنه نجاتشون بده، اما تریشا میفته پایین و میمیره. آلن آستر رو نجات میده. بعد از نجات پیدا کردن آستر، آلن هم شوت میشه پایین و اونم کشته میشه. آستر برمیگرده توی اتاقش، لباساشو عوض میکنه تا رد خونی روی لباساش نباشه. اینجوری وقتی پلیسا هم سر برسن، از نظرشون آستر یا همون لنا یه دختر بچه معصومیه که طی حادثه کل خانواده‌اش از دست داده. و این بود خلاصه فیلم اورفن فرست کیل تولید سال 2022. این فیلم یه پیش درآمدیه برای فیلم ترسناک محبوب به اسم یتیم تولید سال 2009 که اتفاقا ما خودمون هم خلاصش کردیم و توی کانال هست، اگه دوست داشتی میتونی ببینیش. این فیلم اتفاقاتش تماما قبل از رخ دادن فیلم اوله. وقتی پیش زمینه رو داریم و میدونیم که کاراکتر اصلیمون یه بچه نیست و به دلیل بیماری توی ظاهری یه بچه است و سن و سالی ازش گذشته، انتظار میره که اتفاق جذابی دیگه واسمون نیفته، چون همه چیزو میدونیم. ورق بازی واسمون روه، پیچش داستانی انتظار داریم نداشته باشه. اما یهویی مثل فیلم اول بوم یه ضربه بهمون میزنه. اینکه آستر واقعی کشته شده، تریشا باخبره و کسی هم که به قتل رسوندتش داداششه. این اتفاق به نظرم جذاب بود، چون که تونسته بودن بازم یه پیچش داستانی، بازم یه هوک خفن اضافه کنن، قابل ستایشه. بازیگر نقش اصلی خوب تونست از پس اجرای نقش بر بیاد. قطعا بازیگر فرق کرده به خاطر اینکه از فیلم اول نزدیک به 13 سال میگذره، ولی قابل قبوله. هرچند که توی این فیلم میزان خشونت و میزان آدمکشی‌ها و حالا اتفاقات این تیپی خیلی لولش پایین‌تر و کمتر از فیلم اوله و به نظرم این خودش یه ضعف به حساب میاد واسه این فیلم. فیلم اولو میتونیم توی ژانر ترسناک قرارش بدیم. این فیلم هم هست، اما خب با یه لول ملوتر و آرومتری. یه جایش قابل پیش بینیه، ولی خب در کل فیلم ترسناک خوب و سرگرم کننده میشه از دیدنش لذت برد. البته قسمت اول رو همه بیشتر دوست داشتن، منم همینطور. قسمت اول به نظرم جذاب‌تر بود، ولی در کل فیلم خوبیه و اگه بخوام بهش نمره‌ای بدم، نمره من 6.5. خیلی خوشحال میشم نظر شما و همینطور نمرتون رو توی کامنت ها برام بنویسید. حالا که در مورد این فیلم صحبت کردیم و خلاصش کردیم، به نظرم اگه فیلم اصلی، یعنی فیلمی که سال 2009 تولید شده رو ندیدی هم حتما ببینش. و اگه دنبال ریکپ و خلاصه شدهش هم هستی، همین ویدئویی که همین الان روی صفحه بهت ساجست شده رو روش کلیک کن و تماشا کن. اگه این ویدیو رو دوست داشتی حتما لایکش کن و کانال خودت رو هم سابسکرایب کن. از اینکه وقت گذاشتی این ویدیو رو تماشا کردی ازت صمیمانه متشکرم و در پایان روز بهت. سم سینما خلاصه فیلم های اعلان دار. سم سینما بهترین کانال خلاصه فیلم دنیا.